حاج خانم کمک میخواید؟ برای این کارهایی که دارید میکنید. یا علی، کسی که در خدمت زنش باشه در خانه، جارو کنه، رخت بشوره، به دماغش هم نخوره، یعنی آرش نشه، کار کنه. اسم این آدم در دیوان شهدا نوشته میشه، براش مینویسن در هر شب و روزی ثواب 1000 شهید، کسی که کمک عیالش بکنه. هر قدمی که برمیداره کار میکنه ثواب حجه و عمره، ثواب یه حج و یوم. هر رگی که در بدنشه یه شهری تو بهش میده. یا علی ساعتون فی خدمت البیت، یا علی 1 ساعت دادم خدمت خانه کنه خیر من عبادت 1000 سنه. این نماز شب بخونم و زن بدبختی کار کنه. چرا شلوارم اتو نکردی، چرا غذا نپختی، چرا جارو نکردی، چرا فلان کردی. خدا به همه ما توفیق بده در خانه این حدیث رو عمل کنیم. ایجاد محبت میشه. پسرت هم بعد زن بگیره، پسرت هم یاد میگیره. اصلا تربیتی کار کنید، بسازید، در محیط خانه کار کنید. شما اونو بساز، اونو بساز، اونو